به نام خالق هستی. 48 قانون قدرت. قانون نهم. از طریق اعمال خود پیروز شوید، نه مشاجره. داوری: هر پیروزی لحظه‌ای که فکر می‌کنید از طریق استدلال به دست آورده اید واقعاً یک پیروزی پرهزینه است. کینه و اراده بدی که برمی‌انگیزید قوی‌تر و از هر تغییر لحظه‌ای عقیده طولانی‌تر است. بسیار قدرتمند است که دیگران را از طریق اعمال خود بدون گفتن یک کلمه با خود موافق کنید، نشان دهید و توضیح ندهید. سرپیچی از قانون. در سال 131 قبل از میلاد کنسول روم پابلیوس که شهر یونانی پرگامون را محاصره کرد، برای عبور از دیوارهای شهر به یک دژکوب نیاز داشت. او چند روز قبل چند دکله کشتی سنگین را در کارخانه کشتی سازی در آتن دیده بود و دستور داد که فوراً بزرگتر آن را برای او بفرستند. مهندس نظامی در آتن که این دستور را دریافت کرد مطمئن بود که کنسول واقعاً دکل‌های کوچکتر را می‌خواهد. او با سربازانی که درخواست را ارائه می‌کردند بحث می‌کرد. به آنها گفت که دکل کوچکتر برای این کار مناسب‌تر است. در واقع حمل و نقل آن آسان‌تر خواهد بود. سربازان به مهندس هشدار دادند که استادشان مردی نیست که با او بحث کند، اما او اصرار داشت که دکل کوچکتر تنها دستگاهی است که با ماشینی کار می‌کند که او برای همراهی با آن می‌سازد. او نمودار به نمودار کشید و تا آنجا پیش رفت که گفت او متخصص است و آنها نمی‌دانند که درباره چه چیزی صحبت می‌کنند. سربازان رهبر خود را شناختند و سرانجام مهندس را متقاعد کردند که بهتر است تخصص خود را ببلعد و اطاعت کند. با این حال پس از رفتن آنها مهندس کمی بیشتر درباره آن فکر کرد. او از خود پرسید که اطاعت از دستوری که به شکست منجر می شود چه فایده ای دارد. بنابراین دکل کوچکتر را فرستاد و مطمئن بود که کنسول می بیند چقدر مؤثرتر است و عادلانه به او پاداش خواهد داد. وقتی دکل کوچکتر رسید موسیانوس از سربازانش توضیح خواست. آنها برای او تعریف کردند که چگونه مهندس بیوقفه برای دکل کوچکتر بحث کرده بود، اما در نهایت قول داده بود که دکل بزرگتر را بفرستد. موسیانوس عصبانی شد. او نمیتوانست روی محاصره تمرکز کند یا اهمیت شکستن دیوارها را قبل از دریافت نیروهای کمکی در شهر در نظر بگیرد. تنها چیزی که میتوانست به آن فکر کند مهندس گستاخ بود که دستور داد فوراً او را بیاورند. چند روز بعد مهندس با خوشحالی یک بار دیگر دلایل کوچکتر شدن دکل را به کنسول توضیح داد. او با همان استدلال هایی که با سربازان مطرح کرده بود ادامه داد. او گفت که عاقلانه است به سخنان کارشناسان در این امور گوش دهیم و اگر حمله با دژکوبی که فرستاده است انجام شود کنسول پشیمان نخواهد شد. موسیانوس به او اجازه داد تا کارش را تمام کند. سپس او را در برابر سربازان برهنه کردند و با میله تازیانه زدند تا بمیرد. تفسیر: این مهندس که تاریخ نامش را ثبت نکرده است عمر خود را صرف طراحی دکل‌ها و ستون‌ها کرده و به عنوان بهترین مهندس در شهری که در علم سرآمد بود مورد احترام بود. او می‌دانست که حق با اوست. یک دژکوب کوچکتر سرعت بیشتری دارد و نیروی بیشتری را حمل می‌کند. بزرگتر لزوماً بهتر نیست. البته کنسول که منطق او را میدید در نهایت فهمید که علم بی‌طرف است و عقل برتر.
اگر مهندس نمودارهای دقیقی را به او نشان میداد و نظریه‌های پشت نصیحت خود را توضیح میداد، چگونه ممکن بود کنسول بر جهل خود پافشاری کند؟ ذات مهندس نظامی مجادله بود، نوعی که در همه جا میان ما یافت می شود. استدلال کننده نمی فهمد که کلمات هرگز خنثی نیستند و با بحث کردن با مافوق هوش فردی قدرتمند از او را به چالش می کشد. همچنین او هیچ آگاهی از شخصی ندارد که با او سر و کار دارد. از آنجایی که هر مردی بر این باور است که حق با اوست و کلمات به ندرت او را متقاعد می کند، استدلال مجادله کننده به گوش او می رسد. وقتی به گوشه ای می خورید، فقط بیشتر بحث می کند و قبر خودش را می کند. هنگامی که او به طرف مقابل احساس ناامنی و حقارت در اعتقاداتش داد، سخنوری سقراط نتوانست اوضاع را نجات دهد. مسلماً صرفاً اجتناب از مشاجره با کسانی نیست که بالاتر از شما هستند. همه ما معتقدیم که در حوزه عقاید و استدلال استاد هستیم، پس باید مراقب باشید. یاد بگیرید که درستی ایده های خود را به طور غیر مستقیم نشان دهید. رعایت قانون. در سال 1502 در فلورانس، ایتالیا، یک قطعه سنگ مرمر عظیم در بخش کار کلیسای بی‌مهارت به اشتباه سوراخی را در آن ایجاد کرده بود، جایی که باید پاهای یک پیکر وجود داشت و معمولاً آن را مسئله می کرد. پیرو سوردرینی، شهردار فلورانس، تلاش برای نجات این بلوک را با مأموران کردند. لئوناردو داوینچی یا استاد دیگری در نظر گرفته بود، اما منصرف شده بود، زیرا همه قبول داشتند که سنگ خراب شده است. بنابراین با وجود پولی که برای آن هدر رفته بود، در تالارهای تاریک کلیسا گرد و غبار جمع کرد. این همان جایی بود که اوضاع پابرجا بود، تا اینکه برخی از دوستان فلورانسی میکلانژ بزرگ تصمیم گرفتند برای این هنرمند که در آن زمان در روم زندگی میکرد نامه بنویسند. آنها گفتند که او به تنهایی میتواند کاری با سنگ مرمر انجام دهد. سنگ مرمر که هنوز هم ماده خام فوق‌العاده‌ای بود، میکلانژ به فلورانس سفر کرد. سنگ را مورد بررسی قرار داد و به این نتیجه رسید که در واقع میتواند با تطبیق این ژست با نحوه مسئله شدن صخره مجسمه‌ای ظریف از آن درآورد. سودرنی استدلال کرد که این اتلاف وقت است که هیچ کس نمیتواند چنین فاجعه‌ای را نجات دهد، اما در نهایت او موافقت کرد که به هنرمند اجازه دهد روی آن کار کند. میکلانژ تصمیم گرفت که دیوید جوان را با زنجیر در دست به تصویر بکشد. هفته ها بعد، در حالی که میکلانژ در حال انجام آخرین کارها روی مجسمه بود، سودرنی وارد استودیو شد. او که خود را کمی خبره می‌دانست، این اثر عظیم را وارسی کرد و به میکلانژ گفت که با اینکه فکر می‌کرد این اثر باشکوه است، بینی او بسیار بزرگ است. میکلانژ متوجه شد که سودرنی در مکانی درست زیر پیکر عظیم او ایستاده است و چشم انداز مناسبی ندارد. او بدون هیچ حرفی به سودرنی اشاره کرد که از داربست بالا برود. با رسیدن به دماغ کمی غبار مرمری را برداشت که روی تخته ها بود، در حالی که سودرنی فقط چند فوت زیر او روی داربست قرار داشت. میکلانژ شروع به ضربه زدن آرام با اسکنه کرد و اجازه داد تکه های گرد و غباری که در دستش جمع کرده بود کم کم بریزد. در واقع او هیچ کاری برای تغییر بینی انجام نداد، اما تمام ظاهری را که روی آن کار میکرد نشان داد. بعد از چند دقیقه از این غوغا کنار ایستاد. حالا بهش نگاه کن. سودرنی پاسخ داد: من بیشتر دوستش دارم. شما زنده‌اش کردید.
تفسیر: میکلانژ میدانست که با تغییر شکل بینی ممکن است کل مجسمه را خراب کند. با این حال سودرنی بود که به قضاوت زیبایی شناختی خود افتخار میکرد. آزار دادن چنین مردی با مشاجره نه تنها چیزی برای میکلانژ به ارمغان نمی آورد، کمیسیون‌های آینده را نیز به خطر می‌انداخت. میکلانژ آنقدر باهوش بود که نمی‌توانست بحث کند. راه حل او این بود که دیدگاه سودرنی را تغییر دهد. به معنای واقعی کلمه او را به بینی نزدیک کرد، بدون اینکه او متوجه شود این دلیل درک نادرست اوست. خوشبختانه میکلانژ راهی برای آیندگان پیدا کرد تا مجسمه را دست نخورده نگه دارد و در عین حال سودرنی را به این باور رساند که آن را بهبود بخشیده است. این قدرت مضاعف پیروزی از طریق اعمال به جای استدلال است. هیچ کس تحقیر نمی شود و حرف شما ثابت شده است. نکات کلیدی در قدرت. در قلمرو قدرت باید یاد بگیرید که حرکات خود را بر اساس تأثیرات بلند مدت آنها بر دیگران قضاوت کنید. مشکل در تلاش برای اثبات یک نکته یا کسب پیروزی از طریق استدلال این است که در نهایت هرگز نمی‌توانید مطمئن باشید که چگونه بر افرادی که با آنها بحث می‌کنید تأثیر می‌گذارد. ممکن است ظاهراً آنها مؤدبانه با شما موافق باشند، اما در درون ممکن است از شما عصبانی شوند یا شاید چیزی که شما ناخواسته گفته اید، حتی کلماتی که آنها را آزرده خاطر کرده است. این توانایی موذیانه را داشته باشید که بر اساس روحیه و ناامنی‌های طرف مقابل تفسیر شود. حتی بهترین استدلال هم پایه محکمی ندارد، زیرا همه ما به ماهیت لغزنده کلمات بی‌اعتماد شده ایم و روزها پس از توافق با کسی که اغلب از روی عادات محض به عقیده قبلی خود باز می‌گردیم. این را درک کنید: کلمات یک سکه هستند. همه می‌دانند که ما در تب و تاب بحث هر چیزی برای حمایت از آرمان خود می‌گوییم. ما کتاب مقدس را نقل می‌کنیم. به آمارهای غیرقابل تأیید مراجعه کنید. چه کسی را می‌توان با کیسه‌های هوا آنچنان متقاعد کرد؟ عمل و نشان بسیار قدرتمند و معنادار هستند. آنها جلوه چشمان ما هستند تا ما ببینیم. بله، اکنون بینی مجسمه درست به نظر می رسد. هیچ کلمه توهین‌آمیز و هیچ امکان سوء تعبیری وجود ندارد. هیچ کس نمی تواند با یک دلیل اثبات شده استدلال کند. همانطور که در بالتاسار بیان می کند حقیقت اغلب دیده و به ندرت شنیده میشه. کریستوفر رن نسخه انگلیسی مرد رنسانس بود. او در علوم ریاضی، نجوم، فیزیک و فیزیولوژی تسلط داشت. با این حال در طول کار بسیار طولانی خود به عنوان مشهورترین معمار انگلستان اغلب توسط حامیانش به او میگفتند که تغییرات غیرعملی در طرح‌های خود ایجاد کند. او هرگز یک بار دعوا یا توهین نکرد. او راه‌های دیگری برای اثبات نظر خود داشت. رن در سال 1688 یک تالار شهر با شکوه برای شهر وست طراحی کرد. او شهردار راضی نبود. در واقع او عصبی بود. او به رن گفت که می‌ترسد طبقه دوم امن نباشد و همه چیز ممکن است به دفتر او در طبقه اول سقوط کند. او از رن خواست تا 2 ستون سنگی را برای پشتیبانی بیشتر اضافه کند. رن مهندس کامل می‌دانست که این ستون‌ها هیچ هدفی ندارند و ترس شهردار بی اساس است، اما او آنها را ساخت و شهردار از او سپاسگزار بود. تنها سالها بعد بود که کارگران روی داربست مرتفع دیدند که ستون‌ها درست جلوی سقف ایستادند. آنها آدمک بودند، اما هر دو مرد به آنچه می‌خواستند رسیدند. شهردار می‌توانست آرامش داشته باشد و رن می‌دانست که آیندگان متوجه خواهند شد که طرح اصلی او
کارآمد است و ستونها غیر ضروری هستند. قدرت نشان دادن ایده شما این است که حریفان شما حالت تدافعی به خود نمیگیرند و برای متقاعد کردن پارتنر هستند. اینکه آنها را به معنای واقعی کلمه و فیزیکی احساس کنند بی نهایت قدرتمندتر از استدلال است. یک دفعه میان سخنرانی نیکیتا که در آن جنایات استایلن را تقبیح می کرد، یک سرکش حرفش را قطع کرد. سرکش فریاد زد: تو همکار استایلن بودی، پس چرا جلوی اون رو نگرفتی؟ ظاهراً استایلن نتوانست فرد سرکش را ببیند و فریاد زد: چه کسی این رو گفته؟ دستی بالا نرفت و هیچ کس عضله ای را تکان نداد. پس از چند ثانیه سکوت پرتنش سرانجام استایلن با صدای آرام گفت: حالا میدونی چرا جلوی اون رو نگرفتم؟ به جای اینکه فقط استدلال کند، هر کسی که با استایلن روبرو می شود می ترسد و کوچکترین نشانه ای از شورش به معنای مرگ حتمی است. این احساس را به آنها داده بود که مواجه با استایلن چگونه است. آنها را دچار پانورا، ترس از صحبت کردن و وحشت از رویارویی با رهبری می کند. تظاهرات احشایی بود و نیازی به استدلال بیشتر نبود. قوی‌ترین متقاعد سازی فراتر از عمل به نماد می رود. قدرت یک پرچم نمادین داستانی اسطوره‌ای، یادگاری برای برخی رویدادهای احساسی است که همه شما را بدون اینکه چیزی گفته شود درک می کند. در سال 1975 زمانی که هنری کیسنر درگیر مذاکرات ناامید کننده‌ای با اسرائیلی ها بر سر بازگرداندن بخشی از صحرای سینا بود که آنها در جنگ 1967 تصرف کرده بودند، ناگهان جلسه پرتنش را قطع کرد و تصمیم گرفت کمی دیدن کند. او از خرابه های قلعه باستانی ماسادا بازدید کرد که برای همه اسرائیلی ها به عنوان مکانی بود که 700 جنگجوی یهودی در سال 73 پس از میلاد به جای تسلیم شدن در برابر نیروهای رومی دست به خودکشی دست جمعی زدند. اسرائیلی ها بلافاصله پیام دیدار کیسنر را فهمیدند. او به طور غیر مستقیم آنها را متهم به خودکشی دست جمعی می کرد. اگرچه این دیدار به خودی خود نظر آنها را تغییر نداد، آنها را وادار کرد که بسیار جدی‌تر از هر هشدار مستقیمی فکر کنند. نمادهایی مانند این دارای اهمیت احساسی زیادی هستند. هنگامی که به دنبال قدرت هستید یا سعی در حفظ آن دارید، همیشه به دنبال مسیر غیر مستقیم باشید. همچنین نبردهای خود را با دقت انتخاب کنید. اگر در دراز مدت فرقی نمی کند که طرف مقابلتان با شما موافق است یا اینکه زمان و تجربه شخصی او باعث می شود منظور شما را بفهمد، بهتر است. خود را با تظاهرات خسته نکنید. انرژی خود را ذخیره کنید و راه بروید. تصور: الاکلنگ دعوا کنندگان بالا و پایین می روند و سریع به جایی نمی رسند. از الاکلنگ پیاده شوید و بدون لگد زدن یا هل دادن معنی خود را به آنها نشان دهید. آنها را در بالا رها کنید و اجازه دهید گرانش آنها را به آرامی روی زمین بیاورد. قدرت هرگز بحث نکنید. نباید چیزی در جامعه مطرح شود، فقط نتیجه را ارائه دهید. تغییر رویکرد. مشاجره کلامی کاربردی حیاتی در قلمرو قدرت دارد. رد پای خود را هنگام تمرین، فریب یا گرفتار شدن در یک دروغ بپوشانید.
در چنین مواردی به نفع شماست که با تمام اعتقادی که می توانید داشته باشید بحث کنید. طرف مقابل را به مشاجره بکشانید تا او را از حرف فریبنده خود منحرف کنید. وقتی در یک دروغ گیر می افتید، هرچه احساسی تر و مطمئن تر به نظر برسید، کمتر به نظر می رسد که دروغ می گویید. این تکنیک پنهان بسیاری از کلاهبرداران را نجات داده است. یک بار کنت ویکتور، کلاهبردار فوق‌العاده، یک جعبه ساختگی به 10 احمق در سراسر کشور فروخته بود که با آنها ادعا می‌کرد می‌تواند پول را کپی کند. این احمق‌ها با کشف اشتباه خود عمیقاً ترجیح دادند به پلیس مراجعه نکنند تا اینکه در معرض شرمساری تبلیغات قرار گیرند. اما یکی از آنها، کلانتر ریچاردز از رسمن او کلایمنهام، مردی نبود که بپذیرد با $10,000 فریب خورده است. یک روز صبح او لوستینگ را در هتلی در شیکاگو تعقیب کرد. لوستینگ صدای کوبیدن در را شنید. وقتی در را باز کرد داشت به لوله اسلحه نگاه می‌کرد. او با آرامش پرسید مشکل چیه؟ کلانتر فریاد زد عوضی من میخوام تو رو بکشم. تو من را با اون جعبه لعنتی خود فریب دادی. لوستینگ خود را به گیجی زد و پاسخ داد یعنی کار نمی‌کنه؟ او پرسید میدونی که کار نمی‌کنه. لوستینگ گفت اما این غیر ممکنه، امکان نداره که کار نکنه. آیا ازش به درستی استفاده کردین؟ کلانتر گفت من دقیقاً همون کاری رو که من گفتی انجام دادم. لوستینگ گفت نه، تو باید اشتباهی انجام داده باشی. مشاجره در دایره‌ای به راه افتاد. لوله تفنگ به آرامی پایین آورده شد. لوستینگ در مرحله بعد به فاز 2 در تاکتیک بحث رفت. او کلانتر را کاملا فریب داد و اکنون کمتر از خودش مطمئن بود و با شدت کمتری بحث می‌کرد. لوستینگ گفت ببین من همین الان پولت رو بهت پس میدم. همچنین دستورالعمل‌های کتبی رو درباره نحوه کار با دستگاه میدم و به اوکالاهام میام تا مطمئن بشم که درست کار میکنه. کلانتر با اکراه موافقت کرد. لوستینگ برای اینکه او را کاملا راضی کند 100 اسکناس $100 بیرون آورد، به او داد و گفت که استراحت کند و آخر هفته را در شیکاگو خوش بگذراند. بالاخره کلانتر رفت. چند روز بعد لوستینگ هر روز صبح روزنامه را چک می‌کرد. او سرانجام آنچه را به دنبالش بود پیدا کرد. مقاله کوتاهی که از دستگیری، محاکمه و محکومیت کلانتر ریچارد به دلیل ارسال اسکناس‌های جعلی خبر می‌داد. لوستینگ در این بحث پیروز شده بود. کلانتر دیگر هرگز او را اذیت نکرد. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.